خب در چهار فرازی که در جلسات گذشته عرض شد، اللهم بلغ به ایمانی اکمل الایمان و انتهه به نیتی الى احسن النیات و یقینی احسن الیقین افضل الیقین و به عملی احسن الاعمال که توضیحاتش عرض شد طبق آیات و روایات فرمودی، حضرت دوباره تو این فراز پنجم بر میگردن روی یکی از این چهارتا تأکید میکنن، نشون میده که توی این چهارتایی که در فراز اول خواستن این خیلی مهمه و اون بحث نیته که الان شما فرمودید که اللهم وفر به لطفک نیتی، خدایا لطف خودت یه کاری کن نیت من از هر گونه حاشیه به دور باشه. خب عرض شد که برترین نیات اونه که صفر تا صد برای خود خدا باشه و اصلا شرط قبولی اعمال چه واجب چه مستحب، گرفتن پاداش اعمال واجب و مستحب بستگی به اون درصد نیت داره که چقدر قربتن الله باشه. و عرض شد که نیت هم تنها واجبی است در اعمال که باید از ابتدا تا انتها استمرار داشته باشه. ما در مثلا نماز که میخونیم هر واجبی رو انجام میدیم تموم میشه، هر رکنی رو انجام میدیم تموم میشه میریم سر عمل بعدی، اما نیت به عنوان اولین رکن باید از اول نماز تا آخر نماز ادامه داشته باشه، استمرار داشته باشه. در هر عملی اینطوره. اینجا میفهمد خدایا از هر گونه به قول معروف حاشیه‌ای که میتونه نیت منو از قرب الله دور بکنه یا زاویه بده از قرب الله، این نیت من رو دور کن و نذار از اصل به حاشیه بره. یه بحثی رو حالا تو حوزه‌های علمیه دارن، امروز هم تو عرصه اجتماعی خیلی بهش میپردازن که گاهی اوقات فرع جای اصل رو میگیره. یعنی ما گاهی اوقات ممکنه نیتمون قصد قربت هست، اما یه چیزایی که فرعیه میاد تو ذهنمون وسط کار ما رو از اون نیت اصلی دور میکنه. گاهی اوقات میگن فلانی برجش بیشتر از خرجشه. خب خرج اصل زندگیه اما برج فرع زندگیه. امروز هم میبینیم گاهی اوقات تو اختلافاتی که تو خانواده ها پیش میاد یا تو عرصه‌های اجتماعی رخ میده، ما میبینیم چیزهایی که فرعه واقعا اومده اصل شده. یه تعبیر رو مقام معظم رهبری دارن که آقا مسائل اصلی فرعی کنی و این فرع جای اصل رو نگیره. این در همه امور جاریه. در واقع حضرت دارن اینجا نوعی آسیب شناسی میکنن، میفرمایند که چه آسیب هایی و آفت هایی میتونه نیت ما رو دچار خدشه بکنه و خدایا از اون آسیب ها و آفت هایی که میتونه نیت ما رو در وسط کار دچار انحراف بکنه، نیت ما رو پاک گردان. چون خیلی وقتا ممکنه انسان ابتدای عمل صفر تا صد نیتش قربت الله باشه، اما در وسط عمل مسائلی پیش بیاد که این نیت توش مثلا به قول امروزی ها یه چیزی قاطی بشه، به قول ما آب توش قاطی بشه و گیر بکنه. لذا حضرت می فرمایند خدایا به لطف خودت، یعنی اینجا باید لطف پروردگار شامل کار آدم ما بشه. نیست کار ما نیست، یعنی ما باید خودمون رو تو این که نیتمون 100% قربتن الله باشه بسپریم به خدا. خدا یا نیت منو تا آخر عمل خودت حفظ کن از هر گونه آفت و آسیبی که میتونه اون رو مورد خدشه قرار بده یا از اون هدف اصلی دور بکنه. چون میدونیم اگه نیت به قول قدیمی گوشش ساییده بشه کل عمل از بین میره. این رو قبلا عرض کردم تو فراز همون بحث نیت که روایت داریم در قیامت اعمال رو که بررسی میکنن از 50 تا ایستگاه رد میشه، همه ایستگاه ها کارشناسا ارزیابا نشستن عمل رو تایید میکنن، ایستگاه پنجم هم مهر قبولی میخوره، مهر تایید میخوره که رد میشه، ندا میرسه برش گردونید عملش رده. همه تعجب میکنن میگن خدایا ما این پرونده رو نوشتیم، ملائکه ثبت و ضبط اعمال ماییم، این فقط عمل مستحب و واجب تو نامه عملشه، اصلا مباح هم نداره چه بشه حرام یا مکروه، ما ثبت کردیم عملشو، تمام کارشناسا هم ثبت کردن ما و ضبط کردن ما رو تایید کردن، تمام کارشناسایی که از طرف خودت تعیین شدن تو ایستگاه های مختلف که از زوایای مختلف عمل رو بررسی میکنه، ندا میرسه که شما عملش رو دیدید، هرچی انجام داده ثبت و ضبط کردیم،
کارشناس هم عملی که انجام شده ثبت شده رو بررسی کردن. هیچ کدوم شما دلش رو ندیدید، دلش رو من دیدم، هیچ کدوم عمل برای من نبوده، همه اعمال اعمال پاکیزه‌ای بوده ظاهرش، یعنی اعمال واجب بوده، اعمال مستحب بوده، اما نیتش برای من نبوده. این خیلی مهمه. گاهی اوقات انسان داره نماز میخونه، واقعا قصدش قربته، مثلا حالا یه نفر وارد میشه، این بلا والینش مثلا غلیظ میشه، اینجا نیت وسط کار داره آفت میخوره، یا قنوت طولانی میشه، یا سجده طولانی میشه، یا حالت آدم عوض میشه. این رو مرحوم شهید دستقیب هم در داستانهای شگفتش داره که مثلا یه شخصی شب تا صبح در مسجد عبادت میکرد، زمستون تو سرما وسطهای عبادت این شنید صدای غیژ دری آمد، یعنی صدایی اومد که در مسجد باز شد و این خوالو تاریک بود و کسی رو هم نمیدید و اینها، فکر کرد یکی وارد مسجد شده و از همونجا دیگه غلیظ شد عبادتش، حالش، مناجاتش، اینها. صبح که شد هوا روشن شد، دید یه سگی از سرما پناه آورده تو مسجد. یعنی گاهی اوقات اینطوری میشه، یعنی آدم بدون اینکه متوجه بشه نیت برمیگرده، یعنی ریا میشه. در تعبیر امام صادق علیه السلام دارد که از امیرالمومنین علی علیه السلام روایت کردند که فرمودن جدمون علی علیه السلام فرمودن اینکه نیت قصد قلبی خراب میشه، ریا میشه، میشه شرک، بهش میگن شرک خفی، از حرکت مورچه سیاه رو سنگ سیاه در دل شب سیاه که مهتاب نیست، مخفی تره. یعنی نیتی که بر میگرده گاهی اوقات خود آدم متوجه نمیشه که برگشته. درست، خیلی ممنون. حالا قبل از اینکه توضیح بدیم، من میخوام یه خورده بیام عقب‌تر، فرمه یه بازگشته به گذشته بکنم، بگم که لطفاً بفرمایید اینجا وفر رو شما به چه معنایی گرفتید؟ اینجا به معنای پاک کردن، خدای پاک کن نیت من رو به لطف خودت از هر آلودگی. چون هر وفر معنای متعددی داره. آره، ما تو ادبیات عامیانه و مخصوصاً قدیمی‌ها مثلا کلمه توفیر رو داریم به معنی این با اون توفیر.